خدمت دوستان عزیز، هموطنان گرامی و دوستان قدیمی خودم، جناب استاد خواص تشکردم و سایر دوستان که خدمتشون رسیدیم قبلا، همشهری از کنم آقای شاه حسینی و دیگر. خیلی خوش آمدین، خیلی خوشحالم از زیارت شما. از کنم زیاد از آخرین باری که در همین دانشگاه من در خدمت دوست عزیزم جناب آقای استاد کلهر بودم، زیاد تاریخ زیادی نگذشته، حدود یعنی کم فکر میکنم حدود 3 ماه یا کمتر. اینجا من همینجا نشسته بودم، البته یه اتاق دیگه بود، برای جایشان خالی میکنم. آره. هر جایی که هستن انشاءالله که سلامت باشیم. عرض کنم به حضور شما که در اون جلسه بیشتر بحث پیرامون چطور موسیقی ایران شکل گرفت. اول به شکل مقامی بود، بعد نمیدونم یواش یواش این موسیقی رو بعضی از اساتید پشت سر هم ردیف کردند و یه موسیقی درست شد به اسم موسیقی ردیف یا موسیقی کلاسیک ایرانی، که این موسیقی در واقع شد موسیقی پایتخت و موسیقی مرکز و یک سری چیزاش خوب بود، یه سری چیزاش هم میتونست بهتر باشه. خب همون جلسه هم یه خانومی هم یادم از دست موسیقی ایرانی عصبانی بود، گفت غمگینه، نمیدونم حالگیره، بهمان از این حرفا. قرار شد بره گوش کنه، بعد بیاد بینیم که چون که گوش نکرده بود. اینجوری همه گفته بودن موسیقی غمگینه، اینم گفته بود خب غمگینه دیگه. به هر حال یاد ایشان هم بخیر، هر جا هستن خدا نگهدارشان هم باشه. انشاءالله که یاد بگیریم که ما ایرانی ها مخصوصا که نظرات مخالف رو بپذیریم. حالا ممکنه نظر ما نباشه ولی برای یه نظر دیگه دوست نداره، زور که نیست داره. عرض کنم حضور شما، ببینید خود کلمه مقام و لحن که تو همون جلسه های کارها رو اشاره میکردن به لحن و سی لحن باربد و امثال هم، این اسامی خب معلومه عربی هن، یعنی دقیقا زبان عربی گرفته شده. تو زبان فارسی و ایرانی مشابه داره، مثلا میتونیم بگیم نوا یا بگیم آوا، نواها، آواها، سرودها، همه اینا رو میتونیم به جای مقام و به جای لحن به کار ببریم. قشنگتر هم از خود سرود یا نوا یا آوا به نظر من خیلی زیباتر از کلمه مقام است، ولی خب جا افتاده دیگه، مثل سایر چیزایی که داریم، کلماتی که داریم تو زبان فارسی. جالبه، من خیلی 2 سال پیش رفته بودن دیاربکر، تو اونجا یه شهر کردنشینه، دیدم یه جای تابلو زده مثلا وزارت تندرستی. خب تندرستی دیگه، ولی تو ایران ما که ایرانی هستیم و زبان فارسی هست می‌نویسن وزارت بهداشت، یعنی در واقع همون لغت عربی شو کنیم. حالا بگذاریم. به هر حال لغت لحن و نمیدونم مقام اینا یک کلمات عربی هستند، جا افتاده، بهتر آدم از دستشون چیز بشه، راحت بشه لغت خودمون رو کار ببریم. گرچه اصلا زبان عربی هم خیلی زبان خوبیه، مردم عرب هم مردم خوبی هستند. این موقع جور پیش نیاد که مثلا فکر کنیم که حتما همه چیز هنر نزد ایرانیان است و بس و فقط این ایرانیه که آدمای خوبه. نه، اینجوری نیست. آدم خوب همه جا هست. زبان عربی هم خیلی زبان خوبیه، مطابق عربا. ما بهتره که زبان خودمون رو داشته باشیم. برای همین لغت نوا یا نواها یا سرودها در زبان کردی ما کلمه طرز به کار میبریم. طرز. حالا جالبه، این طرز در بعضی از گوشه های 7 دستگاه موسیقی ایران، تو دستگاه همایون و تو راست پنجگاه یک گوشه هست به اسم طرز. گوشه هست به اسم طرز و خب این کلمه طرز اینجا معنی پیدا میکنه که چرا مثلا طرز تو عرض کنم حضور شما، یه شاعر کرد هست به اسم
مولوی کرد. حالا به رادیو هم رفته بودیم ما تو لس آنجلس سال‌ها پیش، یارو به کنایه گفت شعر مال کیه؟ چیزی که می‌خواین اجرا کنیم. گفتیم مال مولوی کرد. بعد اونم گفت شعر از مولوی کرد، یعنی یه حالتی که مثلا کرد اصلا حق نداره مولوی داشته باشه. بعد ما آهنگ بعدی چیز بود، شعر مولانا بود. گفت این شعرش مال که؟ گفت این مال مولوی فارسه. که درست شد قضیه. از کنم این شاعر کرد میگه که شعر داره، میگه داستان لیلی مجنون رو داره بیان میکنه. میگه و هر طرزی لیل ملاونا، و از جانب مجنون میگه با هر آهنگی و هر دارم نوایی لیل را لالایی میکرد، این لیل را میخواند. که با این چیزا، با این آهنگا و این سرودا دل سنگ سخت متاونا، که دل سنگ سخت آب میشد با این نواها. و کلمه طرزم در واقع عرض کنم به حضور شما یه اسم میتونه باشه برای موسیقی، برای در واقع مقام. و یک لغت دیگه هست تو زبان کردی که خیلی جالبه به اسم نظم. نظم نه با ذات که به معنی مثلا نظم بخشیدن این چیزا، یعنی نزه، مثل زاره، مثلا مثل زه که مثل ره هست. این در واقع به موسیقی با معنا گفته میشه، یعنی موسیقی که موسیقی پیش و پا افتاده نباشه، یعنی یه موسیقی باشه که دردها را بیان بکنه، انسان را به جانب بالا هدایت کنه، و موسیقی که یه موسیقی باشه که پر از معنا باشه، یه موسیقی بی‌دلیلی نباشه. بعد یکی از عارفای کرد همین راجع میگه که نظم تموره بزم حقانی، این نظمی که چیزایی که با تنبور زده میشه. بعد نانداران بینان فنا که فانی، میگه با این نظم ها ناندارهایی که نانی نمیبخشند، نه اینکه ناندارایی که در واقع ثروتمندانی، کسایی که صاحب خان و چیز هست، اونایی که نانی دارند و نانی نمیبخشند، اینا رو ما فانی کنیم، یعنی از بین ببریم. یعنی در واقع یعنی بعضی از این نظم ها، بعضی از این مقام ها، بعضی از این لحن ها یا سرود ها در خودشون در واقع بار اجتماعی و سیاسی و غیر از داستان آیینیش این چیزا با خودش داشته از قدیم، هنوزم داره. اینه که نظم و عرض کنم به حضور شما طرز، سرود، از شبت به حضور شما آوا، نوا، همه اینا کلماتیه که ما میتونیم به جای مقام به کار ببریم. ولی در حرف زدن همین امشب خود من یقینا چند بار دیگه از دهنم داره میره میگم مقام، چون که جا افتاده، داستان اینجوری شده. چیز دیگری که خیلی چیز مهمیه داستان اینه که ببین وقتی که این موسیقی در واقع ردیف درست شد و موسیقی دربار شد، به سایر موسیقی هایی که در مملکت هست اسم موسیقی محلی گذاشتن. موسیقی محلی یعنی یه چیز تو خود با خودش، خب محل چیز بدی نیست از نظر کلمه، ولی با خودش بار منفی داره. یعنی در واقع معنیش اینه، یعنی این موسیقی کم اهمیت تر، یعنی موسیقی یک موسیقی اصلی هست در تهران و از کنم بوده شما اصفهان و نمیدانم جای دیگه، اون مرکز جایی که دوربرش کبیره، و بقیه موسیقی هایی که من یک این اگه لطف کنم ببرم بالا میتونم، آره همه اینا رو بی اهمیت بدانن. و خب تو همه زمینهای دیگه همین کارو کردن که این البته به صلاح زبان فارسی، به صلاح از کنم حضور شما فرهنگ و هنر فارسی هم نیست، چون که اینا انگار همه اینا انگار پروبالهای به هر حال هنر و فرهنگ ایرانی هستن. هر کدامه که ما بشکنیم بی پال و پرترش کردیم، بی یار و بی کستر کردیم در واقع فرهنگ و ادبیات و شعر و موسیقی کشور من ایران را.
عرض کنم حضور شما الان اگه شما مشاهده بفرمایید، من این چیزی که اینجا رسم کردم قبل از اینکه شما تشریف بیارید ببینید، ببینید خیلی افتخار بزرگیه که ما توی مملکتی هستیم که چندین نوع موسیقی هست و موسیقی های هیچ کمتر از موسیقی سنتی نیست، خدمتشان که به طور یقین خیلی بیشتر از موسیقی سنتیه و خیلی مثلا تو خراسان موسیقی، خب این شمال خراسان هست، از کنم تو جنوب خراسان، اینا دقیقاً دو نوع موسیقی، اصلا دوتاری که تو خراسان اینجا هست تو شمال هست، دوتار شمال ببین 12 تا پرده داره و باش موسیقی کردی کرمانج و تقریبا ترکمنی اجرا میشه. تو جنوب خراسان دوتار 8 پرده‌ای هست، یعنی 8 تا پرده داره که بیشتر اشعار فارسی بیشتر مال شیخ جام هست، چون که نزدیک تربت جام و از این چیزا. خب اینجا به ساز اصلی تو این مناطق، تو مناطق جنوب خراسان و خراسان، اینجا هم خود دوتار که هست، دوتار شمال و جنوب، و تو شمال خراسان عرض کنم به حضور شما چیزای دیگه که هست که قوشمه هست، قوشمه که نی دوتایی که کردا میزنن، بعد دهولک هست، دهول کوچیک هست، دایره هم هست در شمال خراسان. یعنی این البته این قوشمه و چیزا بیشتر تو بجنورد و از کنم به حضور شما کجا هست چیز هستن، همین یادم میفته. بعد تو جنوب هم که این بعد تو بلوچستان که موسیقی بلوچی هست، موسیقی بلوچی، سازهایی که اینجا هست از قدیمی ترین سازهای ایران هست. یکی قیچک هست تو این ساز اصلی نه، بعد رباب هست تو در واقع بلوچستان، اینا سازهای اصلی هست. سازهای دیگه هم هست اینجا، ولی این دوتا جزء سازهای خیلی خیلی قدیمی ایران هست، قیچک و رباب. سازهای دیگه بعد دوباره سرنا و دهل و اینا به طور کلی در تمام ایران سرنا و دهل هست در تمام این مناطق. بعد بیایم مثلا منطقه بوشهر، مثلا اینجا موسیقی بوشهریه، سازشون از کنم نینبان هست و ساز کوبه‌ایشان دمامه، اون ساز دو پوسته که تو طرف میزنه. خب تو خوزستان خیلی مختلف که خوزستان یه مجموعه است از عرب و از کنم به حضور شما از لور و از فارس و از این سازهای مختلف هست اینجا، یعنی نمیشه گفت چه چیزی سره. اینجا هم که منطقه کویر، بعد بیایم این طرفتر تو منطقه گرگان یک منطقه خیلی مهمه، موسیقی ترکمنی هست که دوتار ترکمنی دارن، اونا موسیقی ترکمنی هست. و یه منطقه دیگه اینجا همین بین از کنم حضور مازندران، اینجا تو علی آباد کتول، اینا دوتار کتولی دارن، دوتار کتولی با یه موسیقی خاص خود. این ورتر دوباره به مازندران موسیقی مازنی هست، موسیقی مازندرانی خیلی موسیقی مهمیه. خب سازایی دارن، نی دارن، نمیدونم سازای دیگه دارن. بعد دوباره بیام استان گیلان که موسیقی گیلکی هست و یک منطقه خیلی خیلی مهم، منطقه تالش که اونجا تو منطقه تالش تنبور تالشی اینجا هست. بعد تو منطقه اردبیل، خب اینجا در واقع منطقه چیز عاشقلره، اونایی که ساز عاشقی میزنن و موسیقی عاشقی. بعد تو آذربایجان هم همینطور، بازم موسیقی عاشقی. تو آذربایجان غربی هم همینطور، سازاشون در واقع قفوز هست و سازهای دیگه. تو آذربایجان غربی خب چندین تا از شهرستان‌ها کردن، مثلا مهاباد، بوکان، سقز، اینا مرکز یه نوع موسیقی هست در واقع این سه تا شهر به اسم لاوک و حیران، دو تا از آواهای خیلی خیلی قدیمی ایران، لاوک و حیران. و سازایی که اینجا زده میشه شمشال هست، همون نی فلزی، دوزله هست، از کنم بزرگ شما دیوان هست، ساز و دهل بازم هست تو همین منطقه. و چیزی که جالبه این منطقه در واقع منطقه مهاباد و بوکان و اینا در واقع منطقه خوش صدایان مردم کرده، یعنی تعداد کسایی که اینجا خوش صوتن خیلی زیاده.
دو تا هم از بزرگترین خواننده های کرد در بوکان و مهاباد در واقع به دنیا آمدن. در مهاباد محمد مامله و خانوادهش که همه خوش دادن. در بوکان حسن زیرک، اکثر کسا میشناسنش. بعد تو استان کردستان هم که سازاشون به هر حال هم دیگه مهمترین چیزی که تو استان کردستان هست دفه، ساز دف، یعنی مرکز ساز دف در کردستان، اونم توسط کی؟ توسط دراویش قادری و نقشبندی. این دو تا طایفه در واقع دف رو اینجا حفظ کردن. در واقع دف عجیبه، ببین خیلی ها دف میزنن، خیلی هم خوب میزنن، خیلی هم با مهارت میزنن، سیروانگرم قربان داره، ولی انگار حتما باید اینجا مال کردستان باشن که دف خوب بزنن و حتما هم انگار مثل که باید سنی هم باشن تا بهتر بزنن. جدی میگه، مثل داستان تنبور میشه. اینم تنبور هم تو یارو حتما باید کرمانشاهی باشه مثلا. آره کرمانشاه محل تنبوره و خب خیلی از اینجا تنبور نواز در واقع پرورش یافته و جای دیگه رفتن و انگار هم اینا انگار باید آینه یارستان باشن که خوب بزنن. بعد دوباره ایلام هست که اینا در واقع این 4 تا استان تقریبا جزو همون منطقه کردستان میشه. تو ایلام هم بیشتر تنبور خیلی کم هست، بیشتر چیزی که دوزده خیلی اونجا رواج داره، ساز و دهل و یک آواز خیلی خیلی قدیمی به اسم هوره تو منطقه ایلام. هوره از کنم حضور شما این ببینید، این چیزایی که من اینجا عمدن این نقشه ایران اینجوری بشه یه ذره فکر کنم اینو ببینم اینا دستگیر کنن، خیلی بد کشیدن شد. از کنم این خواستم بگم که ببین تنها اینجا اگه حالا زنجان هم بازم موسیقی عاشقی هست، یه موسیقی که مثلا تو 3 تا استان مثلا رواج داره دیگه نمیتونه به تنهایی بگیم این همه موسیقی ماست، گرچه خیلی خوبه این هم هست، باید بگیم خدا را شکر هم قشنگه هم زیباست هم هنریه موسیقی سنتی ایران، ولی میتونست یه خورده بیشتر از این باشه، چون که خب این موسیقی رو مثلا بگیم حدود 100 سال پیش خانواده میرزا علی اکبر فراهانی و پسراش میرزا عبدالله حسین قلی و شاگرده اونا تدوین کردن، در واقع ردیف کردن، گفتن این موسیقیه. بعد از اون دیگه نیامدن مثلا فکر کنن خب بابا ما یه مملکت بزرگیم، خیلی موسیقی دیگه هست، یه چیزایی به این اضافه کنیم از هر کجا. الان تو ردیف هم اگه شما دقت بفرمایید مثلا گوشه هایی هست به اسم بعضی مناطق، مثلا میگن این مثلا گوشه آذربایجانیه، این نهاونده، مثلا این کرد بیاته، این شوشتریه و اسمای دیگه. خب این میرسن، یعنی که این میخواد بگه که این گوشه مربوط به این منطقه جغرافیایی، ولی وقتی که تو میگی مثلا کرد بیات، بعد اون موقع مثلا تو خود کردستان 5-6 تا موسیقی کهن هست غیر از موسیقی سنتی. هوره هست، سیاد چمانه هست که من تو کرمانشاه نگفتم، سیاد چمانه خیلی موسیقی قدیمیه. از کنم هوره هست، سیاد چمانه هست، مور هست تو مناطق لکشین مثلا خرم آباد. این لرستان هم گفتم عرض نکردم اینم مرکز کمانچی در واقع ایرانه لرستان. و لاوک هست، هیران هست، این همه موسیقی قدیمی هست. خب چطور میشه یه تو کل این ردیف ما مثلا موسیقی از موسیقی کردی فقط یه چیزی به اسم کرد بیات باشه، اونم یه چیزی مثل دشتی و یه ذره همچین مشکل هست. باید به نظر من یه خود بیشتر رو این داستان کار بشه، یکم بهش اضافه کنن تا اینکه بشه موسیقی ملی، چون که بنده مثلا آذری یا مثلا بلوچ وقتی که این موسیقی رو گوش کنم هیچ چیزی از فرهنگ خودم توش نبینم، خب نمیتونم بهش بگم مال منم هست. پس باید یکم بهش اضافه کنن، مثلا این مطالب مثلا حدود 3 ساعت بشه 6 ساعت، بشه 7 ساعت جمع کنن، بیشتر به این اضافه کنن، اون موقع بهتر میشه. عرض کنم حضور شما و عرض کردم که اون اسم این مناطق جغرافیایی هست، ولی خب یه ذره از اون موسیقی اون منطقه رو یه گوشه‌ای نشان دادن که کمه.
اینم عرض کردم اینجا نوشتم که برای اگه بخوایم مثلا به موسیقی سنتی بگیم موسیقی ملی ایران، باید خود از موسیقی دیگه هم توش قاطی کنیم، به نفع همه هست. بارها من گفتم یکی از راه‌های همبستگی ملی ما هم اینه که از طریق همین نواها، از طریق آهنگا، مثلا بنده 2 تا آهنگ آذری یاد بگیرم، شعرهاش هم حفظ کنم، بفهمم چی میگه در ضمن. آذریه 2 تا ملودی کردی یاد بگیره، شعرهاش هم بفهمه و بفهمه معنیش چیه. اینجوری چند کلمه یاد بگیره. بلوچی یاد بگیریم، بوشهری یاد بگیریم، نمیدونم بختیاری، لوری فلان، که همدیگه رو بهتر بشناسیم. مثلا تو اروپا ببینید همه مثلا 3-4 تا زبان بلده، یارو فرانسه بلده، انگلیسی بلده، نمیدونم اسپانیولی بلده، برای همدیگه رو حالی میکنن. ولی ما از همدان وارد مثلا زنجان میشیم انگار رفتیم یه دنیای دیگه، هیچ بلد نیستیم. خب این درست نیست، کار خوبی نیست. این حرفا رو که من میزنم بازم تاکید میکنم که موسیقی سنتی ایران موسیقی ردیف بسیار بسیار موسیقی هنری زیبا، جذاب، موسیقی خیلی خیلی ناب، و باید از این کسایی که این مقدار موسیقی رو انجام کردن واقعا بارها و بارها تشکر کرد و دوست داشتنیه. منتها اینو باید زیاد گوش داد، باید با یه جلسه خود سنگینه برای گوشای پرورش نیافته. اول فکر میکنه خب باید چیزی باشه در حد همون میزان آگاهی که دارن راجع به موسیقی ایرانی، ولی به مرور که گوش میدن دیگه یواش یواش آدم چیزای ضربی بهش نمیچسبه، دوست دارن براش آواز بخونه. اینجوری میشه. نه که چیز پیش نیاد، چون که من اساتید گاهی اوقات از این حرفایی که میزنم یادم میره آخر دوباره بگم موسیقی چیز خوبه دستن شاکیان. اون بارم که با کیهان اینجا بودیم آقای کلهر تورا کلی دعوا کردیم سر موسیقی سنتی و نمیدونم موسیقی. واقعا منظور من این نبود، قسم خوردم گفتم تو ماشینی دیگه چیز مقدسی است دست بدم قسم بخورم که من موسیقی سنتی رو دوست دارم. از کنم پس در واقع این موسیقی ها رو به هر حال بعد از یه مدتی این لحن ها، این مقام ها، این ملودی ها، این نواها رو جمع کردن، ردیف کردن و به هر حال شد این داستانی که الان هست که شده 7 دستگاه و نمیدونم 5 تا آواز که جمعاً میشه 12 تا، در واقع 5 آواز و 7 دستگاه 12 مقام مثلا. البته قبلها تو موسیقی مقامی هم مثلا تو همین داستان تنبور که خب قدیمی تر از بقیه سازهای ایرانی حدوداً، یه سری از مقامات هست که مثلا یهو برایشان 6-7 تا مقام بینا میگن مقامات قره‌چوبی. خب یعنی در واقع فکر میکنم این نخستین تلاش ها بوده برای همین کار که مثلا نواها، طرزها که اینایی که تو یک گام بودن، تو یک حالت بودن، اینا رو مثلا بگن خب اسم براشون بذارن، چندین مقام رو مثلا جمع کنن بگن اینا مقامات این اسمن، این اون اسمن. اینا البته این اسمان به هر حال معلوم نیست است که نامگذاری شده، ولی بعد از یه جایی شروع کردن دیگه دیگران هم پذیرفتن. نمیشه زیاد مثلا حتما با خیال راحت گفت که آره این حتما از قدیم و از نمیدونم از آثار همین اسم بوده. چیزایی ما در دسترس داریم تو کتابا، مثلا تو کتابا از لحن باربود و نمیدونم از اسما و از این حرفا، ولی خب آیا این اون باشه یا اون نباشه زیاد به نظر من نمیشه، چون که نه نوتی هست، نه به قول CD هست، نه چیزی هست که آدم حتما بفهمه که همون داره. ولی به هر حال هر چی که هست الان اینا پذیرفتن دیگه، به هر حال اسم گذاشتن و همین اسم رو هم باید چیز کرد، قبول کرد. خب این یک چیز کلی بود که من عرض کردم راجع به موسیقی ایران، چون که وقتم کمه زیاد سر شما را در نیاره. خب میپردازیم به در واقع کار خودم. خب گفتم که در کردستان 5-6 موسیقی قدیمی هست. یکی هوره هست که معنیشو نمیتونم اگه بگیم مثلا هوره از اهورا بیاد، از هور بیاد، هور به دو چشم به معنی خورشید، کما این که در مقامات کردی اصلا مقامی به اسم مقام خورشیدی هست. آیا این معنی رو میده هوره
یعنی لحن‌های اهورایی معنی بده. اینا به هر حال میشه چیزایی که فکر کرد و ریشه یابی کرد، ولی با قاطعیت من نمیدونم که واقعا کدام یکی از اینا درسته. خب تو لرها و لکها، بین لرها و لکها، تو مثلا شهرستان هرسین و یه سری ایلات به اسم کاکاوند و عثمانوند و نمیدونم حتی خرم‌آباد یک حوره دیگری مرسومه به اسم مور. اونم خیلی قدیمیه و خیلی جالبه، خیلی واقعا لحن عجیب غریبیه. ببین تو همین حوره چیزای دیگه مشتق میشه از همین آواز و حوره، چون ریتم نداره. از همین حوره شاهنامه خوانی کردی مشتق میشه، یه نوع حوره است شاهنامه خوانی. از کنم به حضور شما یک نوع آواز عرفانی دراویش قادریه و نقشبندیه که بهش میگن سوز. قبل از اینکه چیزهای ریتمیک خونده بشه یکی شروع میکنه به حوره سوز یا سوزناک، مثل تو ردیف هم هست میگن سوز و گداز و از این سوز میخوانند. اون هم یه نوع حوره است. و جای دیگه هم هست، مثلا شاید مثلا تو خود مقامات تنبور که 3 نوع مقام هست، مقامات مجلسی یا باستانی تنبور که نزدیک 15-16 تا مقامه، اینها را میگن اینا نوعی هورن، مثل قریبی، مثل ساروخانی، از کنم به حضور شما، مثل قطار، مثل هجرانی، مثل طرز رستم، مثل لاواله و مزازی، مثل باریه، مثل و مقامات دیگه. اینا را میگن در واقع یه نوع هورن. بعد خیر از این، بعد یه موسیقی خیلی خیلی جالب و قدیمی تو منطقه فقط اورامانات هست، منطقه هورامان، یعنی در واقع منطقه پاوه و اون طرفش هم تا همون شهری که بمباران شد تو عراق، کجا بود؟ حلبچه و بله، و اون اطراف زیاد نیست، چون که اصلا به طور کلی تو زبان کردی ما 4 شاخه اصلی داریم تو زبان کردی. یکی کرمانجا هستن که تو از کنم حضور شما تو جنوب ترکیه و شمال سوریه و شمال غربی ایران هستن و اینا بیشترین کردان، بیش از 25 میلیون ما کرمانج داریم. از کنم حضور شما و بعدش گویش سورانیه که تو عراق و شمال در واقع کردستان و آذربایجان غربی هست. و بعد گویش هورامیه که عرض کردم، همین که گورانی هم بهش میگن. و بعد گویش کرمانشاهیه که گویش کرمانشاهیش الان خیلی هم میگن کلهوری، ولی خب کلهوری به نظر من کلمه خوبی نیست، چون که درست کلهور هم به همین لهجه حرف میزنه، ولی خب خود کرمانشاه، سنجابی، گوران، از کنم کلیایی، تمام ایلات اطراف کرمانشاه همه به این زبان حرف میزنن. بهتر بگیم که کردی کرمانشاهی. و این داستان کردام خیلی چیز جالبه. چند وقت پیش من دیدم تو این اخبار BBC اینا مجسمه کاوه آهنگر در شهر افرین، وقتی که سربازای آقای اردوغان رفته اونجا اینو گرفتن رگبار. کاوه آهنگر رو یعنی تیکه پاره کردن. جالبه کاوه آهنگر که مظهر در واقع آزادی ایرانیان، کسی بود که ضحاک از تختش کشید پایین، به هر حال تعارف نداره. کاوه آهنگر حالا بوده نبوده، نماد بوده، داستان بوده، اسطوره بوده، واقعیت بوده، هرچی بوده، کاوه خیلی چیز خوبیه، خیلی شخصیت حماسی و مقدسی هستن به طور کلی تو فرهنگ ایرانی. خب اونا این کارو کردن. الان نمی‌دونم با کاوه چه مشکلی داشتن، نمیدونم. بعد جالبه هیچ کس هم از ایران هیچ اعتراضی به این داستان نکرده. میگن آقا کاوه چه کار؟ شما افرین گرفتین، مشکل سیاسی دارین، جنگ دارین، چه رفتی به مجسمه کاوه آهنگر داره؟ خب اینم از این موسیقی ها که از شد خدمتون. این موسیقی کهن هست. بعد در کنار این موسیقی ها همین موسیقی سنتی ایران هم هست تو این شهرهای کردی. خیلی از موزیسین های کرد هم الان دارن این کار انجام میدن، در واقع دارن موسیقی سنتی رو یاد گرفتن، درسش رو خونده، درسش رو میدن. از کنم به حضور شما بعد هزار ما ملودی کردی داریم بر اساس این 7 دستگاه.
یعنی ما تو هر دستگاهی شاید بالای 100 تا ما ملودی کردی داریم. تو نمیدونم همایون، تو شور، توی ماهور، نمیدونم راست پنجگاه، چارگاه، سگاه، تو آوازها، تو افشاری، تو بیات ترک، نمیدونم تمام اینا ما چیز داریم، یعنی ملودی های فراوان داریم که خیلی هم از این ملودی ها رو تو سالهای اخیر اومدن روش شعر فارسی گذاشتن. این ملودی ها قشنگ بوده، اومدن موزیسینا اینو یه خواننده آوردن گفتن تو اینو بخون، اون با شعر فارسی بخون که فروش بره. چون که کردی نمیفهمن مردم، خوب نیست داره. تو همون چیزی که عرض کردم، خب اگه کردی رو مثلا 4 خطش هم میفهمیدن خب بهتر بود، یعنی بیشتر هم دیگه رو درک میکردیم. خب برسیم به تنبور. عرض کنم بزرگ شما تنبور خیلی نه که من تنبور میزنم، تنبور رو دوست دارم، ولی تنبور واقعا ساز مهمیه. به خاطر اینکه تنبور تنها یک ساز نیست، تنبور یه موسیقیه در واقع. یعنی در واقع یه موسیقی هست به اسم موسیقی تنبور تو کردستان که این موسیقی تنبور تقریبا به موسیقی کردی هم شباهت نداره، فقط به خودش شباهت داره. یعنی یه موسیقی کاملا مستقله، مقامات خودشو داره، اصلا با موسیقی کردی که هست فرق میکنه اصلا. حالا ممکنه به اون چند موسیقی قدیمی یه ذره شباهتی داشته باشه، مثلا به هوروس یا چمان و مور و اینا، ولی به موسیقی جدید هیچ شباهتی نداره. اینه که این ساز و چون ساز ایرانی هم هست، در واقع در اصل ساز شرقیه و گفتن بین 5 تا 7 هزار سال برای این ساز سابقه پیدا کرده. خب 5 تا 7 هزار سال وقتی که گفته میشه دیگه موقع داستان فرق میکنه، دیگه نباید بگیم ساز ایرانیه، باید بگیم شرقیه، چون که اون موقع نقشه‌های جغرافیایی، خطوط مرزی و چیزا اصلا معلوم نیست که ایران تا کجا بوده. می‌دونم به هر حال الان همه جای این ساز هست تو دنیا، از چین گرفته تا اروپا، تا مغولستان، تا روسیه، تا یونان، تا نمیدونم یوگسلاوی، تا قفقاز، فلان همه جای این ساز هست. تو خود ایران هم تو همه جای این ساز هست. یعنی شما از همون از اون ور بگیم، از بلوچستان بگیم، ما سازی دارن به اسم تنبورک، فقط باش آکورد میگیرن. بیاد بالاتر دوتار جنوب و شمال و خراسان بازم تنبوره، الان بهش میگن دوتار، تنبوره دیگه، تنبور خراسانی. بعد دوباره بیان بالاتر تنبور ترکمنی یا دوتار ترکمنی، تنبور نمیدونم کتولی، تنبور تالشی، تنبور عاشقی که همون قپوز باشه، بعد تنبور کردی یا تیزفونی که همین تنبور ما باشه. فارابی هم به هر حال از تو کتاب از 2 تا تنبور نام برده، یکی تنبور تیزفونی که همین تنبور باشه، یکی تنبور خراسانی که در واقع 2 تا بخش مهم بودن اون زمان تو موسیقی مملکت خراسان بزرگ و یکی هم همین منطقه غرب که منطقه نفوذ خب سلسله ساسانی بوده با اون عظمت. و خب معلومه تو این قسمت یه دورانی خیلی بیشتر رو داستان کار شده با وجود نمیدونم باربد و نکیسا و نوازنده های اونجا و که دربار ساسانیان بودن. این ساز اون زمان خب خیلی رونق پیدا کرد. یه چیز جالبی که من یادم رفت بگم اینجا، ببینید شما تو این سازایی که من اینجا نوشتم تمام سازا هست، فقط یک ساز ایرانی تو این مملکت ما غایبه. اگه شما گفتین چیه؟ ها؟ نه سنتور که هست، سنتور قانونی هست. ها؟ چنگ. چنگ. هیچ جا چنگ زده نمیشه. خیلی جالبه. بعد جالبه تو نقوش در واقع تاغبستان اون زنایی که تو قایق هستن، تو اون نیزار دارن چنگ میزنن و شکارگاه خسرو پرویز همه دارن چنگ میزنن، یعنی چنگ نوازن. ولی عجیبه الان تو این مملکت که همه جاش یه نوع موسیقی هست، سازهای مختلف هست، ولی هیچ خبری از چنگ نیست. چنگ انگار از بین رفته. و این حالا که گفتم یه هشدار دیگه من بدم، تا چند سال آینده سرنا و دهل هم از بین میره، خاطر اینکه همین ارگی که الان جدیدن تو خب زندگی ساز و دهل نوازه از طریق عروسی و شادی و رقص و این چیزا برام میگذره. از 10-20 سال پیش که این داستان ارگ وارد شده، اینا دیگه بدبختا کساد و از رونق افتادن. یعنی در واقع این الان دیگه در واقع سرنا نواز خوب تقریبا نداریم.
تک تو که الان هست از جوانا تو مثلا لرستان، اونم نمیدونم روح بزرگ شاه میرزا مرادی، حتما شاید شما بشناسید، بزرگترین سخنرانواز تاریخ بود شاید اون، ولی دیگه نیست. الان تو کردستان تقریبا داره میمیره. ما بارها مثلا اونجا هم پیشنهاد دادن، گفتم آقا ببینید الان تو ایران یه مراکزی هست میرن خانوما آقایون جدا جدا میرن ایروبیک، در واقع موسیقی غربی میذارن، آقا فراد اونا باش میرقصن، مطلق غربی میرقصن و چون غربی میرقصن خوبه. آره سازم موسیقی غربیه. حالا من گفتم آقا پیشنهاد اینه که این باشه، این مراکز به هر حال ورزش رقص، هم ورزش تن، هم ورزش روح. خب بیان مثلا تو جایی که موسیقی دارن، مثل کردستان، آذربایجان یا هر جای دیگه، ساز و دولا رو بیارن اون گوشه بزنن مردم برقصن تو همونجا به عنوان ورزش. هم این ساز حمایت میشه، از بین نمیره و هم خب مردم کارشان انجام میدن. ولی خب انگار نمیشه، حتما باید غربی باشه. مثلا تو تلویزیون هم خب ساز غربی نشان میدن ولی خب ایرانی نشان نمیدن. حالا عرض کنم حضورتان که قدمت تاریخیش هست کردم، نزدیک 5 تا 7 هزار ساله در همه جامعه عرض کردیم تنبور هست. این ساز یه سری باورهای دیگه هم داره، باورهای افراطی آیینی. مثلا مردم یارستان الحق میگن بابا اصلا این 5000 7000 سال حرفی که میزنن اصلا بی خود گفتن. این ساز اصلا بوده، از ازل بوده، یعنی قبل از اینکه انسان خلق بشه این ساز بوده. چون وقتی که خداوند انسان را درست کرد، گل آدم را فرشتگان سرشتند، خداوند دیدن که هرچی گفتن و راه بیفت دیگه تو حاضری، نمیدونم همه چیز درسته، جم نمیخورد. تا اینکه خدا به یکی از فرشتگان به اسم جبرئیل که تو یارستان میگن پیر بنیامین گفت آقا برو و با آهنگ طرز شما روح را در کالبد این انسان بدم، که این را رفت زد و راه افتاد و انسان شد هم ماجونی که الان ببینید که چیکار دارن میکنن. و اینجوری بعد از کنم حضور شما خب اصلش البته همونه که اون دیگه ثابت شده از 5 تا 7 هزار سال. اینم برای یه باوریه. اولم عرض کردم هر کس هر جور فکر میکنه باید بگی خوبه، نباید ایراد گرفت. از 1000 سال پیش این ساز توسط یک مرد در واقع درویش به اسم شاهخوشین لرستانی یا مبارک شاه، این ساز در کسوت ساز آیینی مردم یارستان در آمد از 1000 سال پیش، از قرن 4. یعنی اون آقا کسی بود که با بابا طاهر اوریانی 8 یعنی هم دیگه رو می‌دیدن و این آدم اهل موسیقی بود. داستان از این قرار میگن اصلا چیز داشته، هزاره داشته، یعنی در واقع میگن 1000 تا تنبور نواز، 1000 تا نمیدونم تنبک نواز، 1000 تا کمانچه نواز. البته اینا خب نمادینه ولی معلومه طرف خیلی در واقع شیفته و عاشق موسیقی بوده. و از اون زمان به بعد این داستان تنبور دیگه یه جور دیگه میشه، دارای حرمت میشه و خراب دیگه سازهای دیگه، که مثلا کسی که تنبور میزنه دیگه بهش به نگاه چپش نگاه نمیکنه، مثلا سازهای دیگه بگن طرف تو جامعه مذهبی ما مثلا میگن یارو پسر فلان کس یا دختر فلان کس مثلا مطرب شده. نه، این من که مثلا از 6 سالگی شروع کردم یادم، من که بچه بودم بزرگان فامیل، بزرگان قوم، جایی که تنبور دست من بود میخواستیم مثلا از دری مثلا بریم بیرون یا وارد بشیم، چون تنبور دست من بود هرگز هیچ کس جلو من نمیافتاد به احترام تنبور. و این داستان گویا در تمام مملکت هم بوده، نه به این شدت. مثلا در همین بلوچستان به نوازنده تنبورک میگن پهلوان. پهلوان لغت مقدسیه، لغت جالبی. در خراسان میگن اوستا یا بخشی به نوازنده دوتار، بازم یه کلمه قابل احترام. در ترکمنستان هم همینطور، همین اوستا بخشی میگن. بعد تو آذربایجان به نوازنده های قبول میگن عاشق، یعنی خیلی لغت خوبیه. بعد تو کردستان هم که از قدیم به نوازنده های دف و تنبور همون درویش میگفتن.
این در واقع حرمت این سازا خوشبختانه اونجا حفظ شده. عرض کنم بزرگ شما ببینید تنبور ساز ساده ایه. ببینید همیشه که شما میبینید در واقع یک کاسه داره، یک صفحه و یک دسته که این کاسه و صفحه معمولا از چوب توته، چوب خوبیه برای تمام سازا. دسته رو معمولا از چوب گردو یا چنار درست میکنن. خب از قدیم 2 تا سیم داشته، حالا شده 3 تا، منتها همون 2 تای اول انگار همون یه دونه است چون که زوجه، با هم یک کوک میشه. دستان ها حدود قدیم 13 تا بود، الان شده 14 تا. در واقع یه نیم پرده اضافه شده. وسعت این ساز از نظر صدادهی در واقع یک گام و یک پرده است. یعنی در واقع اگه ما دستباز رو فرض کنیم 2 هست، این پرده دوباره 2 میشه یک گام. این 2 تا دستان میشن یه پرده، میشه یک گام و یه پرده. که وسعت این ساز. بعد تو این سیستم این ساز پرده نیم پرده است. ربع پرده هم تو تقسیم بندی ساز تنبور وجود نداره، پرده و نیم پرده هست. این هم شکل ظاهری تنبور. خب عرض کنم که 3 نوع مقام هم داره تنبور، 3 نوع مقام کاملا مختلف. یکی مقامات کلام هست. مقامات کلام مقاماتیه که فکر میکنن مقدسه، فکر میکنن از باستان بوده، مال بزرگانه و زدن و نواختن این نوع مقامات که حدود 50-60 تا مقام هست یک آداب خاص میخواد. یه آداب خاص به اسم جمع. یعنی در واقع باید مردم بشینن، نمیدونم سر و پشتشون کلاه سر بزنن، کمرشون رو ببندن و بشینن تو اون جمع به صورت دایره عقبار و اونجا ذکرشون رو تو اون جمع با همین کلامات که بعد از کلامای سنگین شروع میکنن به ترتیب هی تندتر میشه تا جایی که دیگه خیلی هم مست میشن و سرخوش میشن به قول ما و از کنم حضور شما اون حالات پیش میاد. این مقامات کلام که عرض کردم اینا بعضیشون ریتمای مختلف داره. ببین از ریتمای ساده تو این کلاما هست تا ریتمای دورهای قدیم، از 2-4 4-4 6-4 از کنم حضور شما 6-8 اصلا نداریم به طور کلی و ریتمای نمیدونم 24 تایی 48 تایی همین جوری چیز مختلف که من سعی میکنم چند تاشو امروز خدمت شما عرض کنم. این مقامات کلامه. بعد مقامات دوم مقامات مجلسی یا حماسی هست یا باستانی هست که عرض کردم بینا هورم میگن، نزدیک 14 15 16 تا مقامه. مثلا همون عرض کردم مقام ساروخانی و نمیدونم از این مقامات. و یه مقام دیگری، یه سری مقام دیگه هست، یه نوع موسیقی دیگه هست مال تنبور، موسیقی مجازی. موسیقی مجازی در واقع موسیقیه که به زندگی زمینی مردم ربط داره، مثل موسیقی جنگ، مثل موسیقی بیدارباش، مثلا سحری میزنن، مثل موسیقی عاشقانه تغزلی، موسیقی تغزلی، مثل موسیقی سوارکاری و موسیقی دیگه‌ای که مورد نیاز انسانه، موسیقی رقص. بینا میگن موسیقی مجازی، یعنی در واقع یعنی مجازی را در مقابل حقیقت قرار میدن، مثلا یعنی زندگی بالایی زندگی پایینی. مثلا اونایی که اون مقامات میگن مربوط به روح، به اون چیزایی که انسان رو به طرف بالا بکشه و این موسیقی این مجازی برای زمینه، برای در واقع کارهایی که رو زمین داری باید با این موسیقی انجام بدی. از کردم به حضور شما که بررسی میکنیم این مقامات را از نظر ریتم. حالا نمیدونم تا اینجا خسته نشدین؟ نه زیاده. ببینید یک مشکلی که الان موسیقی سنتی ایران داره چیزه فقر ریتمه، یعنی در واقع ریتم کمه. الان تو سر تا سر ردیف مثلا یه رنگ شهرآشوب است دیگه، چه اصیل وانه حربی و بله همین دوسته تا خیلی کمه، یعنی غافل شدن بوده آن این که نباشه. چون که ما اگر بگیم موسیقی ایران، موسیقی یعنی کل این موسیقی ها میشه موسیقی ایران که هر جایی ریتم و یه رنگی هست داره.
خب الان تو موسیقی ایرانی مثلا 2/4 میزنن، 4/4 6/4. بعد هم از کنم بزرگ شما 5/8 را از موسیقی خراسان گرفتن، قبلا نبوده من مطمئنم. 5/8 ریتم لنگ از خراسان. 7/8 را از کردستان گرفتن، به اضافه 10/8 بازم از کردستان، چون که 10/8 سجار ما میگیم سجاران، 7/8 را ما میگیم گریان در واقع. یعنی در واقع این دوتا را از اینجا گرفتن، اون 5 تا از خراسان گرفتن، با خودشان 2/4 و 4/4 و 6/4 هم داشتن. همین دیگه، ریتم دیگه وجود نداره. خب ولی خب اگه تو موسیقی های مقامی، موسیقی های قومی در واقع تو مملکت چرخ بزنیم، خیلی ریتم های زیادی میتونست به این داستان اضافه بشه و میتونستیم از این بابت با موسیقی هند هم مثلا برابری بکنیم. و نشده به هر حال، حالا شاید بعداً بشه. از کنم که تو موسیقی تنبور از اون چیزا هست، مثلا 2/4 هست، 4/4 هست، 6/4 هست، 8/4 هست، 3/8 هست، 5/8 هست، 10/8 هست، 7/4 هست. این چیزایی که مثلا میشه اسم گذاشت، یعنی در واقع کسر داره، میشه براش کسر نوشت مثلا. خب دور هم داره. من ترجیح میدم بیشتر رو اون دورا مثلا اینجا چیز کنیم. یا مثلا تم 8 را مثلا میگیم هو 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 یار ربر داو زمندار هو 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 یار میشه 8. یا ریتمای دیگه از کنم بزرگ شما، یا مثلا 3/8 هر و هر و دبه لواز کلاوی چوی. یا مثلا تو 7/4 ها ای سیم همه 7 ثانی 7/4. یا مثلا از کنم حضور شما ریتمای چیزایی که عرض کردم، حالا نمیدونم اگه وقت بود بعداً بیشتر چیز میکنیم. خب برسیم به اون دورها که گفتم، اون ادوار کهن. اینا خیلی جالبه و اینا با هم مساوی نیستن، باید پشت سر هم ردیف بشن تا در واقع تعداد دور به دست بیاد. مثلا یه 17 تایی هست، من میخوام شما بگیم یار دیده و کانی، این شد 7. یار دیده و کانی چی وشن یار 6 تا بیوگان 4 تا. در واقع 7 و 6 و 4 میشه چقدر میشه؟ 17. در واقع میشه یه دور 17 تایی. یار دیده و کانی چی وشن یار بیوگان 17 تا. مزیانن خواهند کار بیوگان بازم 17 تا. در واقع این دور 17 تایی میشه. خب یه دور دیگه من بگم خدمتون، یه دور که زودتر از این مبحث بریم بیرون، داره چیز میشه، خسته کننده میشه داستان. خب مثلا یه مقامی هست به اسم، یک طرزی هست به اسم، گفتم 1000 بار ما خودمون دوباره میگیم مقام، به اسم چلتن چلانان. ببین در اینجا باید دقیقاً 48 تا مثلا شما ضرب بشماری، بعد بیای سر دوباره اول از نو شروع کنی. مثلا به این شکل میگیم ای چلتن، این 5 تا میگه ای چلتن چلانان 10 تا، عزیز 4 تا، عزیز یار 12 تا، شاشان مهمانند 12 تا، چلانان 8 تا.
این جمعا در واقع میشه یه دور 5 تایی، 10 تایی، 4 تایی، 8 تایی، 3 تا، 10 تا، 8 تا میشه 48 تا. یعنی در واقع شما باید این دو رو قشنگ یاد بگیری. بعد جالبه کسایی که اهل موسیقی نیستن اصلا نمیفهمن که چرا دارن چیکار میکنن، چون موسیقی بومی و خودشانه اینا رو مثلا با هم کر میخواندن قدیم، یعنی بدون کم و زیاد دقیقا همین دو رو خیلی راحت به طور طبیعی اجرا میکردن بدون اینکه هیچ مشکلی پیش بیاد. ولی الان اگه این صد بارم به بچه ها درس میدی باید میبینی که 48 میشه 43، گاهی اوقات میشه 44، دیگه نمیشه. زیادن اینجور مطالبی هست تو در واقع از نظر ریتم. خواستم عرض بکنم که این طرزهای تنبور و موسیقی تنبور از این بابت غنیه، از اینا میشه استفاده کرد تو موسیقی ایران، چرا که نه. این هم برای جزء ارثیه این مملکته، به هر حال مال کس خاصی نیست. سالها سیروان، خب من جزء فامیلای منه، به هر حال در جریان هیچ مذهبیون من اونجا قبول ندارن، مذهبیون یارستان، به خاطر اینکه من یک آدم بدی بودم که مثلا تنبور رو به همه یاد داده، به هر کس فرق نمی‌کرد. حالا فارس، کرد، سنی، عرب. من شاگرد ژاپنی داشتم تو تهران، اومد و واقعا کل مقامات را هم یاد گرفت بزنه و هم بخونه. این جریان میخوند تمام اینا رو مینوشت به خط ژاپنی، کسره و فتحه همه چیزشو مینوشت که درست میخواند. از یه طرف کیف میکنه، خنده میکنه، یه ژاپنی نشسته ماره داره مثلا تنبور میزنه و آواز مقامات تنبور میخوانه و از این حرف. خب به خاطر اینکه چیز بود، یعنی ژاپنی بود. آره. و میدونست باید یاد بگیره. ولی خود ما نه. الان مثلا چی بگم، ولش کنه. نره. خب از سبب این از نظر ریتم بود مقامات تنبور. بعد مقامات تنبور از نظر حالت، که چه حالتی دارن همین مقاماتی که هست. خیلی هاشون از این مقامات حالت مناجات دارن، مشخصه مناجاتی هن به طور کلی. مثلا یکیش من میخونم. آی اره خورگیره اره بربربن ای شاه شاهان امیر چتن ای شاه شاهان امیر چتن. یا یکی دیگه این به اسم لوح لوح اسم این مقام. یک طرز دیگه به اسم بابا جلیلی. کام هر کس هاودم های جرو جفا جرو جفاوت هی گیان دستش مرسو و قرف این مشخصه حالت ها دقیقا چیزه، یعنی حالت مناجاتی و در واقع چیزی رو انگار از یک قدرت دست نیافتنی دارن تقاضا میکنن. خیلی هم مثلا توصیفیه، مثلا دارن کوهی را، یک مرکز زیبایی رو مثلا میخوان بیان کنن،
مثلا تنمیری، مثل طالسواران، مثل رژیان دالاهو. من تنمیره میخوانم. بیملت بخواهم کردن اختیار دار گیان کی چارت بردن تنه میری تنه جوانان میری ها میگه که فقط تو تنم میری، یعنی فقط تو بزرگ منی، فقط تویی که قابل ستایشی، تویی که قابل از کنم فکر کردنی، تنت فقط تو زیبایی، تنت جوانه. خدا رو توصیف میکنه. و خیلی از مقامات مثلا عاشقانه است، مثلا قطار، موسیقی چیز قطار دردگه کاری همراز ناله و خونه شوان دیداری راحتی جسه لیل می ندارکم دوای درد دل هاور فرج خارکم معلوم حالات سهر. بعد یه سری مقامات هست، مقامات مناسبتی هست. مثلا تو عزا فرضاً یک مولودی میزنن به اسم فانی فانی یا گل و خاک. گل و خاک یعنی گل در خاک شد. از کنم بعد یا چمری. چمری خیلی کلمه جالبیه. چم در زبان کردی یعنی چشم، ر یعنی را، چشم برا. این در واقع یه مولودی میزنن. این با این در واقع این کلمه در واقع داستانش تو داستان تناسخه، یعنی ریشه در اون باور داره. یعنی باور بر اینه کسی که میمیره جسمش میمیره، روحش نمیمیره. دوباره مثل مرغابی که از یه طرف سر زیر آب میکنه از اون ور میاد بیرون. و این چمره یعنی در واقع یعنی ما میزنیم چشم براهیم که زود برگردی. درسته جسمی رو مرد ولی خودت باید برگردی. ما چشم براهیم، چمری میزنه. یا مثلا گل و خاک هم، یعنی گل در خاک شد. یا فانی فانی، این کسی که این باید دلداریه. مثلا میگه که خب مرد دیگه، دنیا فانیه، به هر حال مشکلی نیست، به هر حال این چیز جسم رفته، رو برمیگرده. یا مثلا سحری، بیدار باش، آهنگ سحری برای بیداریه.
خواننده که زیادش خوب. بعد از کنم بزرگ شما سحری، بعد برای بیدار باشه، بعد تو مقامات مثلا حماسی، خیلی از مقامات حماسی هستند، خیلی از مقامات اصلا برای ذکرن، در واقع باش کف میزنن، سرخوش میشن، مست میشن. و عرض کنم حضور شما این در واقع حالتایی که عرض کردم در واقع از نظر حالت پس شد در واقع برای ذکر، برای مناسبت، برای موسیقی تغزلی عاشقانه و توصیفی و مناجاتی و دیگه. خب یک بحث خیلی زیبا هست در داستان تنبور، در واقع اسمش هم میذارم تنبور در شاهنامه. عرض کنم حضور شما در شاهنامه فردوسی میگه که رستم در خان چهارم، یعنی بعد از اینکه خان سوم را پشت سر میذاره که میگه تاریکی هست و گرد و غبار رو از این مسائل توصیف میکنه، یهو بینه روز روشن میشه، بعد یک درخت بیدی هست، چشمه آبی در سایه درخت بید است و یک سفره گسترده از شراب و نمیدونم کباب و همه چیز و یک ساز تنبور هم به درخت بید آویزانه. اینجا فردوسی از جانب رستم میگه، رستم خدا رو شکر میکنه و میگه که به همچین بعد از این همه سختی به همچین فراخی و بهروزی مثلا رسیدن. میگه شعر اینه، میگه که ابا می یکی نقص تنبور بود، یعنی در کنار می و چیزای دیگه یک تنبور زیبان بود. بیابان جمله خانه سور بود، بیابان یهو شد خانه خوشی و سور. و تهمتن مران را به بر گرفت، یعنی ساز رو گرفت. بنواخت رود و ره اندر گرفت، یعنی رود اصلا به معنی سازه، یعنی ساز رو بغل گرفت و شروع کرد به نواختن ساز. یه جای دیگه توی بعضی شاهنامه‌ها نوشتن بنواخت رود و گفتارها سر گرفت، یعنی شروع کرد به خواندن. البته ره اندر گرفت هم همین معنی رو میده. ببینید اصلا داستان گاه تو موسیقی ما میگن 3 گاه 4 گاه 2 گاه، یا مثلا عربا مثلا میگن مقام به معنی جایگاه است دیگه، یعنی یه چیزی مقام میگه. این در الان تو کشور ما پیدا مقام شهید فلان کرد، یعنی جایی که فلان سرباز اینجا شهید شد. این ره هم همین معنی رو میده. ره نمیدانم مقام اندر گرفت، در واقع این همه فکر کنیم در واقع یک لغته، گاه و ره و مقام و عرض کنم بزرگ شما لعن و کلام و نمیدانم سرود و این چیزا. خب بعد تو همزن این ساز رو شروع میکنه به نواختن و شروع میکنه به خواندن رستم. ما تو موسیقی تنبور عقیده ما اینه که رستم وقتی که رسید خان چهارم این مقام زد، ما بهش میگیم سرترس. میگه بخواندن، میگه که آواره و بدنشان رستم است که از روز شادی بهره کم است. همه جای جنگ است میدان اوی، بیابان و کوه است بستان اوی. و الاخر و بعد میگه می و جام و بویا گلومی گسار نکرده است بخشش وارا کرده. شروع میکنه به خوندن و یهو تو همین خواندن یهو یک میگسار جوان، در واقع یک خانم زیبارو ظاهر میشه و خب رستم هم بیشتر خوشحال میشه که خب دیگه همه جوره.
عرض کنم به حضور شما. بعد چون رستم شروع میکنه به خواندن، میگه چو آواز داد از خداوند مهر، دگرگونه گشت جادو به چهر. اینا بازم یه خوان دیگه است، یه داستان دیگه است، یه دامه. چون رستم شروع میکنه به نواختن تنبور و خواندن، چهره جادوگر، اون جادو، اون دیو برمیگرده، میشه خودش دوباره. روانش گمان ستایش نداشت، زبانش توان ستایش نداشت. سیه گشت چون نام یزدان شنید، تو همتن سبک چون بدو بنگرید. میانش به خنجر بوده نیم کرد، دل جادوان پر از بیم کرد. و رستم خنجر میکشه، میدونه که دیگه جادو اینو میکشه. حالا جالب اینه اینجا در این داستان، اینجا این داستان موسیقی و تنبور تازه پرده در میشه. بد که نیست هیچ، یعنی باعث میشه در واقع این جادو، دیو توان شنیدن موسیقی نداره. نه تنها موسیقی حرام نیست، بلکه حرام ها رو آشکار میکنه. یعنی در واقع در این داستان همینه. در واقع این جادوگر نمیتونه موسیقی رستم، موسیقی تنبور، اشعاری که باش میخونه، نمیدونم اداره تحمل کنه. و اینجا این خانم به خوشی تمام میشه، میره سراغ خان پنجم رستم. به هر حال میگم که چیزی که اینجا خیلی خیلی مهمه اینه که در ایران قدیم پهلوانای ما فقط و فقط بازو ستب نمی‌کردن، در کنارش نمیدونم موسیقی یاد می‌گرفتن، آداب رزم و بزم به قول خودشون، یعنی آداب تو مجلس بشینن، چجوری حرف بزنن، چجوری می بخورن، چجوری غذا بخورن، چجوری فکر کنن. فقط داستان این نبوده که فقط شمشیر بازی کنن، گرز نمیدونم بکوبن تو سر هم دیگه. و چیزای دیگه هم کنارش بود. یعنی کسی که در واقع یه اسطوره میشه به اسم رستم، یعنی در واقع یک انسان کامل، یک انسان کامل زمینی، یه چیزی که قابل دست یافتنه. این توهم هم نیست منتظر فرشته‌ای کسی چیزی باشی. تو چیزای کردی هست، یکی از آرزوها اینه، میگه که ای کاش دوباره رستم بیاد با اون هیبت و با اون گرز و با اون گوپال و ایران دلخوش بشه از این مسئله، یعنی دل ایرانی‌ها رو شاد کنه. خب از کنم این علاوه بر رستم، اسفندیار هم میگن تنبور میزده. از کنم به حضور شما بهرام و گور هم تنبور میزده، چیزایی که بیان کردن. خب اینم از این هر طرز دیگه هست تو تنبور به اسم طرز رستم. ببین دو تاش از این، یکی این سرطرز رستم بود الان خونده، یه طرز دیگه است به طرز رستم. این در واقع طرزیه که وقتی که رستم توسط نیرنگ و خدعه برادرش شغال تو چاه میفته و میمیره با رخش، اینجا زال در واقع اینو میگه واسه رستم، یه مقامیه که نسبت میدن به زال که زال اینو سروده واسه رستم، که در واقع میگه همی گفت زار ای گو پیلتن، نخواهد که پوشد تنم جز کفن. که دارد بیاد این چنین روزگار، که داند شنیدن ز آموزگار. که چون رستمی پیش بینم به خاک، و گفتار و روحباه گردد هلاک. این همون چیزی که عرض کردم. اینجا دیگه تعجب میکنه از رستم با فکر و اندیشه و باهوش چطور گول خورد. اینجا دیگه به پهلوانی رستم پدرش اشاره نمیکنه، به زور و به گوپالش نمیگه، میگه که چون رستمی پیش بینم به خاک، به گفتار و روحباه گردد هلاک. یعنی گول خورد، انتظار نداشت که رستم گول بخوره. یعنی در واقع یعنی پهلوانا رو اینجوری مثلا اون زمان پرورش میداده. یک مقام دیگه هست به اسم مقام گلودره. داستانهای شاهنامه رو من دارم میگم، نقش تنبور در شاهنامه که البته بی دلیل هم نیست، اینم عرض میکنم خدمتشون. ببینید گلودره اصلا به طور کلی به معنی برگرداندنه، یعنی شما یه چیزی رو برگردانید، مثلا با آواز خوش، با یه حرکاتی که انجام میدی، یک رهگذری رو از راه برگردن. این یکی هم این که ایرانی ها به فرح ایزدی اعتقاد داشتن، یعنی فرح ایزدی پیش هر کس باشه اون آدم موفقه و آدم خوبیه. میگن هیچ شاهی بدون فرح ایزدی نمیتونه شاه خوبی باشه، هیچ پهلوانی بدون فرح نمیتونه پهلوان باشه، هیچ دانشمندی بدون فرح ایزدی هیچ چیزی را کشف نمیکنه.
بعد این مقام اینو میگه که ما با این مقام کسایی را که مثلا تو فامیل فرزند یا تو قوم تو کشور مردن یا اینکه از نظر روحی مردن، یعنی در واقع آدم خوبی که یهو دیکتاتور میشه، انسان خوبی که یهو به بدی و نابخردی و نمیدونم بیفری سقوط میکنه، اینا رو ما بیایم با این آهنگ انشاءالله مثلا فره رو بینا برگردنیم. تو داستان شاهنامه یه جایی میگه که نوذر پسر منوچهر بعد از اینکه پدرش مرد یه مدت خوبه بعد یهو چیز میشه، بد میشه. داستان از این میگه بسی بر نیامد بر این بر نیامد بسی روزگار که بیدادگر شد دل شهریار. دلش ره مردمی نزد او خار شد، دلش بنده گنج و دینار شد. چو از روی کشور برآمد خروش، جهانی سراسر برآمد به جوش. بترسید بیدادگر شهریار، فرستاد نامه به سام سوار. مردم قیام کردن، ترسید، نامه نوشت به سپهسالارش که سام باشه برگرده. اونم یه لشکر آورد، چون نزدیک ایران رسید آن سپاه، پذیره شدندش بزرگان برا. وقتی که رسید مردم رفتن پیشباز، نرفتن سنگ بندازن و کوکتل مولوتوف و از این حرفا، دیگه پهلوان خودشون بود داره. رفتن گفتن آقا این شاه بیدادگره. بهش گفتن که نگردد همی بر ره بخردی، یعنی عاقلانه رفتار نمیکنه. از او دور شد فره ایزدی. فره از این آدم رخت بر بسته رفته. سام چی میگه؟ میگه من این ایزدی فره را باز آورم، نترسید، من اون فره را باز بیارم، جهان را به مهرش فراز آورم، جهان را من دوباره کاری میکنم که شما دوستش داشته باشین. خب سعیشو میکنه که این کار خود نهایتا نمیشه، بعدم که ضحاک میاد میانش بوده نمیکنه، یا نمیدونم یکی از یا افراسیاب نمیدونم. عرض کنم به حضور شما این قلوه در داستان اینه که ما با این نوای خوش، با این مقام بتوانیم فره ایزدی را به بزرگان دین و سیاست و کسایی که کاری ازشون ساخته است برگردانیم، نصیحتشون کنیم با این مقام که به بیخردی و نمیدونم به بدی و اینا گرایش پیدا نکنه. و اما اون گفتم که چرا ربط داره. ببینید وقتی که کیخسرو مرد، برخلاف میل خانواده بزرگان مثل زالینا، حکومت رو داد دست خانواده گشتاسپ و لهراسپ. و بعد گشتاسپ که بعد رفته بود یونان، برگشت با کتایون که شاه شد، بعد اسفندیار به دنیا آمد. همون زمان هم زرتشت ظهور کرد، یعنی زرتشت اون زمان تو آذربایجان. بعد این رفت دربار گشتاسپ و اسفندیار را رویینتن کرد که اسفندیار بشه در واقع جنگجوی و قاضی و مجاهد دین زرتشتیگری. بر علیه کی؟ بر علیه نظام قدیم مهرپرستی که در واقع خانواده رستم و ایرانی قدیم بوده. و داستان در واقع جنگ رستم و سهراب دقیقا سر همین بوده، سر چیز دیگه نبوده. در واقع گفتن فقط این مانده که بشه زرتشتی. این هم اسفندیار میره با اون کلی خواهش و لابه و زاری و تظاهر که بابا من خیلی خدمت کردم، گوش نمیده به هر حال، چون که به هر حال کلش پر بود از گفتارهای زردشت. من خودم گاهی اوقات به این فکر میکنم، ببینم که داستان انگار همش یکیه، هیچ فرقی نمیکنه. والله همه گفتار نیک باش دستش در نکنه، ولی پندار نیک کرده. ولی خب دیگه مهرپرستی هم بد نبود، خیلی خوب بود. خب حالا میگه که بعد گشتاسپ میگه به اسفندیار، در تایید این عرایزی که من کردم، به اسفندیار میگه برو گفت پایت به زین اندر آر، یعنی سوار شو، همه کشوران را به دین اندر آر، به دینی که خودشون دارن، دین زرتشتیگری. اسفندیار خودش میگه نخستین کمر بستم از بحر دین نه از بحر مملکت. نخستین کمر بستم از بحر دین، تهی کردم از بت پرستان زمین. بت پرستان حتما دیگه منظور مهرپرستی هم اینو بت پرستی حساب میکرد.
بعد تو همون داستان رستم بهش میگه چه نازی بدین تاج و گشت آسبی، بدین تازه آیین لهراسبی. چیزی مینازی بگین تازه آیین؟ در واقع منظورش همون آیین زرتشتی بوده. به هر حال بعد از اینکه خب تو اون داستان اسفندیار خب از بین میره، بعد بهمن میاد خانواده اینا رو نابود میکنه و از شود به حضور شما کل داستان مهرپرستی تو شرق فکر میکنم از بین میره، فقط میمانه همین تو کوههای زاگرس و هورامان. اینا این داستان رو حفظ میکنن، داستان تنبور، داستان اینکه رستم را جز اولیاء بدونن تو آیین یارستان. در واقع میگن که رستم، زال، کیخسرو، سیاوش، اینا جز انسانهای نیک و صاحب نمیدونم ذره از خداوند، این کسایی که داره ذات خداوندی هست، در اونها یه چیزی جاری هست. اینه که ربط داره داستان تنبور، ربط داره با مهرپرستی، ربط داره با داستان رستم، ربط داره با شاهنامه. یه چیزی عجیب غریبی نیست که این حرفا همچی بحثی ما امروز انجام دادیم. عرض کنم به حضور شما دیگه به هر حال بعد که تنبور مال یارستان ها میشه دیگه به ترتیب چندین دوره عوض میکنه. زمان شاهخوشین هست که 2 مقام از اون زمان هست، بعد زمان بابا ناؤوس هست 2 مقام هست، بابا جلیل هست مقام داره، بابا سرهنگ مقام داره، بعد زمان سلطان اسحاق چندین مقام هست و مقام‌های دیگه. عرض کنم به حضور شما آخرین مبحث این داستان یه سری شباهت‌ها هست بین مقامات و موسیقی که الان به عنوان موسیقی سنتی ایران وجود داره. عرض کنم که ببین طرزهای علاویسی و هجرانی شباهت داره به اصفهان، به آواز اصفهان و یه گوشه‌ای به اسم بیات درویش حسن. مثلا اگه بخوایم هجرانی بزنیم یا مثلا علاویسی هجرانی بزنیم این شکل ببین. دیدم ای کردم ای نکردم، لیلم ای نکردنیم کرد، وردم ای نوردنیم ورد. مثلا اگه علاویسی هجرانی باشه فرضاً همون بیات درویش هستن که تو اصفهانه. فرقی نمیکنه آمدی کاتش برین عالم زنی وانگشتی تا نکردی عاقبت. تنها فرقی که هست این تو فرود، تو علاویسی رو این پرده اصلی، تو ره و نیستیم اصلا نیم پرده کمتر. بعد از کنم موضوع شما بعد سحری و قطار به دستگاه شور شباهت داره. الوان که یک مقام مجلسیه به نوا و یک گوشه به اسم نهفت شباهت داره. قریبی به دستگاه ماهور بیشتر شبیه. شاخوشینی اول به چارگاه شبیه، شاخوشینی دوم به بیات ترک و گوشه روح الارواح خیلی شباهت داره.
گل و خاک به عراق و قرایی و چیزای دیگه هم هست. خب در آخرین مطلبی که من عرض بکنم خدمتون، ببینید داستان آموزش تنبور خیلی در هم بر هم بود سالها. کار خوبی که من فکر میکنم انجام دادم یک کتابی بود به اسم کتاب 100 درس که اینجا من یه نسخه‌اش اینجاست. این کتاب اینو تعریف کردیم برای این کار. عرض کنم شیوه نوازندگی تنبور در واقع از صفر تا حدود برای دانش هنرجوی در واقع خوب منظم یه چیزی حدود 2 تا 3 سال کتاب تمام میشه. تمام در واقع کتاب واقعا یاد بگیره، نه اینکه فقط بزنه. در واقع میشه بهش گفت یک نوازنده تنبوره. و تو این کتاب حدود 16 تا مضراب ما تعریف کردیم که این مضراب ها برای کسایی که دوستانی که اینجا تشریف دارن و اهل موسیقیان به ترتیب مضراب راست، چپ، مضراب اینا رو من تک تک اینجا چیز میکنم. حتما هستن بچه‌ای که اهل موسیقیان اینجا. این راست باشه، این چپ، بعد این پنجه، بعد یه ریز به اسم ریز گسسته، یعنی با هم از هم بازن، یه ریز پیوسته که به هم وصلن. از شود به بعد ریز ممتد که اینجوریه، بعد ریز 2 انگشتی، گل ریز متوالی از کنم، بعد چپ کنار خرک، چپ 60. این برای ریتمای 10 تایی. ببین در واقع اون 3 تا چنگ اگه باشه این چیز میکنه، تنظیمش میکنه. این چپی که با 60 زده میشه. بعد گلریز متوالی هم که زدم، این چپ 60. بعد راست کنار خرک که اینجا تنوع صدایی داره، چپ متوالی، چند تا چپ پشت‌تر هم. بعد قنچه به این حالته. بعد از کنم به حضور شما دراب قنچه کوتاه اینجوری. حالا قنچه دراب قنچه بلند بشه بیشتر طولانی تر. و یه راست تو چپ هم این حالت. خب این مضرابه یوتم یک چیزی میزنم که بیشتر این مضرابه توش باشه.
از کنم فکر میکنم که دیگه بله 5 دقیقه گذشته. اگه هست سوالی هست راجع به چیزایی که من بلدم آره ببینید آخه ما تو ایران همه چیز بلدیم، از پزشکی شما بفرمایید تا علم سماوات و می‌دونم کرات مختلف و آره هیچ کس نمیگه بلد نیستن، ولی هر چیزی که راجع به این چیزایی که گفتم اگه سوالی هست بپرسید در خدمتم. اگه نه که بفرمایید. ایلات ایران ایلات مثل قشقایی یا بختیاری برای من اشتباه کردم، باید اونم اشاره میکردم. شما کی تشریف آوردین امروز؟ دیر آمدین؟ نه. ببین من دور تا دور ایران عکس کردم، اینا همه ایلاتن. ببین از این از بالا تا پایین مثلا میگم کردستان، آذربایجان، خب تو اینا همه ایل هست دیگه، از اون شاهسوانده اونا هستن، نمیدونم تو همین فارس تو اینا به قول شما بختیاری هست، قشقایی هست، تو لورا به هر حال ایل بختیاری، لورا بختیاری هست، نمیدونم تو کردستان، تو خود بلوچستان، خراسان، شمال و جنوب خراسان، بوجنور، اینا همه اینا تک تک عرض کردیم که موسیقی خاص خودشون رو دارن. بعد سازاشون هم نوشتیم که چه سازه اونجا به کار برده میشه. دوستان فرمودید که موسیقی ردیفی میتونست بیشتر در برگیرنده موسیقی مقامی باشه. سوال اینه که آیا سعی شده که از اون جهت مثلا اساتید موسیقی مقامی مثل شما از اون جهت سعی کنن وارد بشن، مثلا یه رو پرده بذاریم ساز رو ببینیم نشون بدیم به دیگران که چطور میشه موسیقی مقامی زد که مثلا اصطلاح باشه ولی چون اینقدر احاطه داریم به موسیقی مقامی نشون بدیم نمونه خوب برای این کار. نه من عرضم این بود، دقت کردی ببین گفتن تو خود ردیف هم اسم چند نقطه جغرافیایی هست، مثلا میگن نهاوند از آذربایجانی هست، از کنم کرد بیات هست، شوشتری هست، نمیدونم اسما هست اینا. یعنی اینا اون موقع هم خواستن بگن که اینجاها موسیقی داره. ببین زمان مثلا میرزا علی اکبرخان فراهانی، خب اگه میخواد بیاد تحقیق بکنه عمرش کفاف نمیداد رو خر یا قاطر یا شتر سوار بشه مثلا کل ایران رو بچرخه. خب امکانات صوتی مثل حالا هم که نبوده، مثلا برن ضبط کنن بگن آقا لطف کن از موسیقی مثلا آذربایجان 4 تا کاست داره من بیار گوش کنم، این چیزا هم نبوده اون زمان. خب اینا خب حق تقصیر نداشتن، اون چیزایی که از گذشته ها شنیدن اینا رو بیان کردن. عرض من اینه که بعدها هیچ کاری نشد، این کار یک نفر هم نیست. دقت کردین چی میگم؟ باید یه شورای تشکیل بشه از کل موسیقیدان‌های مملکت، از همه موسیقیدان‌های کل مناطق، سنتی مثلا از آذربایجان، از خراسان، از کردستان، از همه جا بیان بگن آقا چیکار کنیم موسیقی ملی درست کنیم. این که هست خیلی خوبه، این عالیه، ولی کمه. خب ببینید الان مثلا بچهای ما که مثلا دانشگاه میرن فرضاً خود دیگه تو اون 4 سال ردیفا رو یاد میگیرن، خب بعدش چیکار کنن؟ یا باید برن دنبال موسیقی غربی، نمیدونم دنبال هارمونی و نمیدونم آهنگسازی و فلان چیزا. ولی اگه این باشه به جای مثلا این 3-4 ساعت مطلب اگه 12 ساعت مطلب باشه میشه دکتراش هم گرفت. یعنی همین که اتنومولوژیکایی که هستن تو خارج دارن درس میخونن، خب ما خودمون یک کسی نیست تو ایران موسیقی قوم اقوام را مثلا چیز باشه. مثلا آقای درویشی هست مثلا گشته فقط نوشته، دقت کردی چی میگم؟ مثلا گشته که مثلا فلان استاد موسیقی مال این چیز بعد این ساز چیز اندازه گیری شده، نمیدونم طول دسته اینقدر، نمیدونم پین پرده اینقدر اینا، ولی چیزی به اون موسیقی که اسم شما بذاریم موسیقی ملی اضافه نشد. یعنی در واقع خود اگه دقت فرموده باشین خود سوام یک حرکتایی کرد، مثلا دیلمان رو وارد کنه، نمیدونم دیگه، ولی نهایتا یه درصد انگار مثلا شدن متحجر این چیز که چیزی نباید کم بشه، هیچ چیزی نباید زیاد بشه. آره هیچ چیزی نباید بین زیاد بشه، والا کفر مطلق. آره خیلی اینجوری هستن، یعنی همچین فکری دارن. این به نظر من فکر درستی نیست، ولی این چیزی هم که الان هست ممنون از اون خانواده واقعا، چون اگه اینم نبود الان مثلا چیکار باید میکردن؟ مثلا ایران مثلا اونا یک کشور با فرهنگ، موسیقیش کو،
به اینا که بها نمیدن هرگز. این اطراف و اصلا هیچ کاری ندارن، اینجوری دیگه جهنم. خود موزیسین اونجا در واقع حفظ کردن و زحمت کشیدن از اینه. جان خیلی ممنون از صحبتتون. من تو اونجایی که آشنایی دارم سیما بینا یه مقدار فعالیت کردن در مورد شناساندن موسیقی محلی. بله. و تمام اینا البته در زمان قبل از انقلاب. بله درست. و من سوالی که از شما دارم اینه که تمام مثال‌هایی که ما داریم از علی اکبر برهانی باشه، کرنل علی نبیه وزیری باشه، ابوالحسن صبا باشه، تمام اون اساتیدی که به اصطلاح همین چارچوب فعلی که شما براش احترام قائلین برای موسیقی فعلی کشیدن و تمام برمیگرده به دوران قبل از انقلاب. بله. سوالی که من از شما دارم اینه که آیا شما موانعی می‌بینید که این کار و این روند، چون اونها هم هیچ نوع به اصطلاح سازمانی نبود، اینا همه به اسم شخص تبدیل شد، آیا موانعی وجود داره که اشخاصی مثل خود شما به اصطلاح همتی به این کار بکنین و این کار رو شما پیشرو باشین درش و این روند خاتمه پیدا نکنه؟ که اعتبار شخصی و افراد برای اونها خیلی مهم بود که بدونن این کار رو و امروزه هم من نمیدونم که با بودن کیهان کلهر، حسین علیزاده، اینها الان فعالیتشون بیشتر خارج از ایرانه، همکاریشون با موزیسین‌های خارج از ایرانه و اصلا شناسوندن ساز و هنر موسیقی ایران رو از طریق موسیقی‌های تلفیقی در حقیقت به جامعه دارن ارائه میدن. شما هم میدونم فعالیت داشتیم با ارکسترهای خارجی. نکته که اصلی برای من هستش، آیا اون چیزی که در ایران باید انجام بشه رو بیرون نمیشه انجام داد؟ آیا باید موانع استقرار این کار؟ والله عرض کنم موضوع داستان خیلی هم روان هم پیچیده است. داستان خانم سیما بینا قبل از انقلاب و یه سری کارا اون زمان شد. آقای که تو رادیو بود، آقای پیر داوود پیرنیا، اونا تو برنامه گلها و بعدن تو گلهای صحرایی، اونو میدونم از کنم شما، اونا یه سری آدمای خوب فهیم اون زمان اومدن سر کار، یه کارایی هم کردن، ولی کماکان از این موسیقی های چیز غافل بودن. شما دوتا ملودی که مثلا خانم سیما بینا بره از جنوب خراسان، از بوجنورد یا مثلا فلان جا مثلا بیاره، این در واقع کار عجیب غریبی نیست. الان هم بعد از انقلاب، البته بعد از انقلاب، همین آقای درویشی به کمک حوزه هنری چند تا برنامه خیلی خیلی خوب چیز کردن، فستیوال خوب. یکی آیین و آواز بود، از کنم به حضور شما 7 اورنگ بود و یک اینا اومدن تمام این موسیقیدان‌های مقامی اطراف کشور رو پیرمردایی کردن، همه‌شون تقریبا مردن. همه اینا رو آوردن و اینا رو بردن تو استودیو، ازشون ضبط کردن چیزایی که بلد بودن و خب اجرا هم داشتن. نمونهش مثلا تو همون برنامه مثلا حاج قربان مثلا کشف شد، حاج قربان سلیمانی، دیگران چند تا نوازنده خوب تو خراسان و جای دیگه. ولی خب اونا همینجوری ضبط شد موند و دیگه بعداً روش کار عجیب غریبی انجام نشد. این که مثلا چرا بقیه کاری نمی‌کنن؟ اولا این کار چون که کار یک نفر نیست. مثلا من خودم به شخصه در مورد خودم از خودم ناراضی نیستم، به خاطر اینکه من تو کاری که بلد بودم، مثلا راجع به تنبور، خب این بچهای همشهری خود ما شاید، خب من آمدم مقاماتش رو 12 سال پیش جمع‌آوری کردم، گفتن اینا سیکرت نباید پخش بشه، حتی تهدید و قتل کردن، گفتن میکشیمت فلان از این حرفا. ولی من گوش ندادم، رفتم ضبط کردم، شد 4 تا CD و تو خانه فرانکای جانم تو پاریس منتشر کردن. 4 سال یا 5 سال بعدش تو ایران اجازه دادن که پخش بشه، این مقامات حفظ شد. بعد اومدم کتاب برای آموزش نوشتم، اومدم خانه تنبورم ساختم، توی خانه هم داشتم، اونم بعد از 10 سال درگیری و نذاشتن از این. یعنی الان به واقع برای کسی که بخواد تنبور رو مثلا چیز کنه، مثل سایر سازهای ایرانی
کتاب داره برای آموزش مقامات است. ولی خب هنوزم ما درگیریم با یه سری از همین مردم خودمون. مثلا تو موسیقی جوان سالها بود که موسیقی‌های مقامی کشور را راه نمیدادن. موسیقی سنتی بود و موسیقی کلاسیک غربی، یعنی سازهای غربی مثل اووا و نمیدونم کلارینت و فلوت و فلان چیزا، از هیچ ساز ایرانی خبری. ما کلی 2 سال 3 سال دنبال کردم تا نهایتا همین کتابه شده بود کتاب سال آموزشی که من بازم رفتم که جایزه‌مو بگیرم، بازم همین داستان گفتم جریان چیه؟ قومای ایرانی در واقع یعنی هیچی دیگه مردن، یعنی هیچ سازی ندارن، هیچ آوایی ندارن. اون موقع آقای مرادخانی بود معاون هنری وزارت ارشاد، داد گفت فلان از امسال هست، از امسال موسیقی مقامی هم جز موسیقی جوان هست دیگه، ولی ما که پدر من در آوردیم. بعد و آمد و بعد وقتی که آمد دوباره خود اهل تنبور مدعی شدن که نباید مقام زده بشه توی پیش نامحرم. آره که نباید مقام، این مقامات مخفیه، فقط مخصوص جماعت یارستان، نباید دیگران گوش کنه. خب بابا من داورم، بچه‌ای که آمده مثلا امتحان بده چجوری آزمایشش کنم، بگم چی بزنه مثلا اگه مقام نزنه؟ دقت کردید چی میگم؟ بدبختی یکی دوتا نیست، این از خود مردم. اونم خب جای دیگه هم که در واقع مسئولان اونا مثلا این مشکلشون این نیست، اصلا چیز مهمی نیست اصلا با این همه مشکلات، اصلا داستان موسیقی و چیزا. بعد خود اساتید همه درگیر زندگی یعنی اصلا کنسرت، اصلا چیزی از کنسرت حاصل نمیشه نظر هنری. من اینو 1000 بار گفتم. تو اگه به یه شاگرد درس بدی ارزشش از 100 تا کنسرت بیشتره. این نفر کنسرت تو میخوای خودت نشون بدی روستن، دوست دارم خودم نشون بدم با کف بزنه و یکم پول هم در بیارم کار پول در آوردن کار بدی نیست، چون که باید زندگی کرد داره. ولی اینها همش مشکلات دیگه، یعنی هیچ کس نیست که مثلا بیاد یک کسی بگه آقا دولت وضعیت مادی خوب نیست. هیچ سرمایه‌داری هم تو مملکت نمیاد بگه بیا من این بودجه را تامین میکنم، 10 تا 15 تا استاد از نقاط مختلف کشور بیاید بشینید ماهی یک بار 3 روز تو تهران مثلا بیاید راجع به این مسئله فکر کنید. خب این 15 نفر باید بیان هزینه‌شون رو بدن، جاشون رو مشخص کنن، حرف بزنن فلان، بعد بیاره. هیچ کس این کار، نه ملت این کارو میکنه نه دولت. دقت کردید چی میگم؟ در نتیجه هیچی وقت درست نمیشه. میکنم بفرمایید. من احتمالا منم میکشم. کارم موسیقیه. من کتاب شما رو با سنتور دارم میزنم. دست داشتم که من از این موسیقی بفهمم. خب سیروان جان لطف کرد هم صدبر با هم یکی هم جدیدن در اومد که فرقش می‌خواستم ببینم چیه. من به روایت شما نگاری فرد دیگری اسمشون یادم نیست. کتاب آقای کاکی مقام‌های مجازی. بله برگو دوباره از من گرفت سیروان. ولی در حال من دارم رو با سنتور میزنم. بله. و اینکه ممکنه این نفری بیاد اینا رو با پیانو بزنه. این از لحاظ اینکه شما این کتاب برای تنبور نوشتین، از دید خودتون اتفاق کنترل نشده‌ایه یا اینکه حتما باید با تنبور اونقدر آسوزه؟ ببینید من این هدف من اینه که این آموزش این ساز سر سامان پیدا کنه. حالا از یه جایی یه سری ملودی‌ها هست، دقت فرمودین؟ مثلا اسم داره، مثلا این مقام جلوشه‌ای فرزند، این سوار این فلان مقامه، اون دیگه آهنگه. دقت کردی؟ تو دوست داری با پیانو بزن. ولی ما این هدف اینه این کتاب برای این ساز نوشتیم و این جزء موسیقی این سازه. ببین شما تمام چیزایی که با سنتور میزنی مگه همش ایرانیه؟ گاهی اوقات چیزای دیگه نمیزنی. الان آقای که تار میزنه کیه این دوستمون؟ آقای ساکت داره. خب موسیقی موزارت و نمیدونم موسیقی هایدن و چیزا داره میزنه. خب دستشون داره خب بزنه، چه اشکالی داره؟ ببینید من که سنتور نواز ردیفی بودم از قبل، من اسمشو بذاریم در حقیقت نیستم. تو اونم این که من دارم این قطعات رو این کتاب رو با سنتور میذارم از دید شما اتفاق جالبیه یا از دیدگاه من خیلی خوشحالم که یک کسی میاد چیزی که من نوشتم داره روش کار میکنه و نمیدونم میزنه. این از من خوشحالم از این بابت. ولی این کتاب برای تنبور نوشته شده. آره.
جدیه. ولی خب چه اشکالی داره؟ ببین اینجا ملودی داره، مثلا آخر حداقل 50 تا ملودی با اسم، یعنی در واقع 50 تا چیزایی که اسم دارن تو این کتاب هست. خب چه اشکالی داره؟ اصلا ما الان دنبال این میگردیم اگر ارکستری تشکیل بشه، مثلا تنبور باشه، در کنارش کمانچه باشه، عودم باشه، ممکنه سنتورم باشه. یعنی یه ذهنیت شما از یه نوع موسیقی دیگه داشته باشین، چیز بدی نیست. فکر خوبیه. اصلا بد. آره شما بفرمایید. من تازه اومدم آمریکا بله. و معلم تنبور میخوام. کجا زندگی میکنین؟ میزدم توی اینجا؟ اینجا من کسی را نمیشناسم، ولی اطراف لس آنجلس پسرم هست. حالا مگه آقای منحوبی کسی را نمیشناسه تنبور؟ اونجا هست، میتونید حالا دیگه از طریق چیز میتونید کار کنید. همین داستان نمیدونم از طریق همین اینترنت و شاگردی شما رو داشتم توی تهران. بله. کی؟ خیلی سال پیش، 8-9 سال پیش. خب حتما شما اون وقت نوجوان بودین، منم دیگه هم داشتم که کتابتون رو از کجا میتونم تهیه کنم؟ کتابم فکر میکنم فردا تو کنسرت باشه. بله. جانم؟ بله. جانم. استاد من سوالم رو در مورد به شکل موسیقی سنتی یا دستگاه بیان میکنم، ولی یه سوال کلی هست. بله. با عنوان یه هنرجو هم این سوال رو میپرسم که مثلا فرض کنید یه هنرجوی، حالا یا چون مطرح کردید آواز، این سوال میپرسم، یه هنرجو آواز وقتی که خوب شروع میکنه یاد گرفتن، فرض کنید ردیف شروع میشه، دستگاه ماهور، حالا درآمد و غیره، و روش تدریسی که احساس میکنم غالب هست اینه که یه گوشه گفته میشه و هنرجو کار میکنه. حس من که شاید کاملا اشتباه باشه اینه که بعدا احساس میکنم آوازهایی هم که خونده میشه یه مقداری همه یه قالب دارن که حالا از درآمد شروع میشه و گوشه گوشه بیان میشه. و احساس میکنم با وجودی که شاید این آوازه یه مقدار متفاوت باشه ولی خیلی هم شباهت داره و تنوع کمتر شده. شما به نظرتون این نحوه آموزش هست که اصلا همچین چیزی به نظر شما درست هست یا نه، یا اگر درست هست به نظرتون نحوه آموزش هست، و اینکه مثلا آیا ما نمیتونیم سیستم آموزشی دیگه طراحی کنیم که فرض کنید همین پرده بندی مثلا شور، ولی به هنرجو اجازه بدیم خودش بیاد این حالا یا مثلا نواها یا مثلا گوشه ها رو در بیاره، لزوما اون قالب بندی نباشه. دوست داشتم نظرتون در مورد کلا آموزش بیشتر بدید. خدا ببین آموزش زیاد روی این مسئله کار نشده به نظر من. یعنی آموزش از قدیم که اینطور بود، زمان ماها که اصلا آموزش نبود. یک کسی میامد برای خودش یه چیزی میزد میخوان، تو هم باید به اندازه عقلت برداشت میکردی. از اون این نبود که مثلا بگه این فلان این پرده رو بگه، اصلا همچین چیزی نبود داره. تو مرکزم که بعدها مثلا یه ذره خیلی دیر جا افتاد. اون قدیمی ها مثلا تو آواز شما میفرمایید مثلا آقای دوامی و بعد شاگردش آقای کریمی و بعد اینا مثلا کلاس داشتم، من نمیدونم چه جوری بود، اصلا همینجوری بوده که شما تو رو این داستان آموزش خیلی خیلی کم کار شده. از آموزش موسیقی برای کودک بگیر تا نمیدونم آموزش ساز، آموزش آواز، شما حالا که تو این وادی میخواین قدم بذارید، شما هر کاری که فکر میکنید خوبه انجام بده و ارائه بده، شاید اون روش شما بهترین باشه. چون که حقیقتا تو این داستان خیلی خیلی کم کار شده. مثلا من خودم این داستان این کتابا رو باور کن 15-16 سال هی چیزی میکردم، پاره میکردم، دوباره یه وقت دیدم گفتم خب اصلا شاید مردم دیگه، همین که هست بدون جدی میگم، یعنی هنوزم یعنی این چیز نشده بودم، یعنی راضی نکردم خودم که چیز کنم. ولی گفتم نکنه اون فرصت نشه، به هر حال اینم از چیزایی که تو بازار بود دیدم بهتره. حالا بعدا یک کسی بیاد از این بهتر چیز کنه، خب نازش شد. آدم منصف باید بره دست یارو رو ببوسه، بگه خیلی کار خوبی کردی، بهتر کار شما بهتره. شما اگه فکر می‌کنید واقعا چیزی که به نظرت میرسه تو هر زمینه‌ای، نه فقط موسیقی، آدم باید درست اینه که روی سفره گسترده دنیا که ما داریم از فکر دیگران استفاده کنیم، چه بهتر که دیگران هم از فکر ما استفاده بکنن. منصفانه ترین داستان همین. چون فرمودین نوتای رو پرده تو این ساز زده نمیشه، ولی توی موسیقی ایرانی زیاد داریم.
یا باید نه تناقض پیدا نمیکنه. چرا؟ اونم یه نوع موسیقی، چون که اصلا داستان این موسیقی تنبور یه موسیقی مستقله. دقت کردید چی میگم؟ موسیقی سنتی ایرانی یه موسیقی دیگه است که تو اون موسیقی رو پرده به کار برده میشه، خیلی هم دوست دارن. تو موسیقی غربی هم رو پرده نیست، بازم دوست دارن خیلی. هیچ اشکالی نداره، برای اونم قشنگه. هیچ چیزی اصلا موسیقی بد حدودا کمتر هست. نه جدی میگم، چون که به هر حال اصلا تو بستگی به حال خودت داره. یه موسیقی که امروز دوست داری میکنه فردا اون لذت ازش نبری. برای اینه که موسیقی به هر حال باشه بهتره، گوناگون باشه بهتره. خب خیلی جا نمیدونم 5 تا پرده دارن، خیلی 7 تا دارن، خیلی 4 تا دارن، نمیدونم این رو پرده داره اون نداره. خیلی خوبه، چه اشکالی؟ نباید که همش مثل هم باشه. میتونین جایگاه این ساز رو با ستار مثلا مقایسه بکنیم؟ از چه نظر؟ مثلا حرکت دستی که شما نشون دادید تنوعش به نظر میاد خیلی بیشتر باشه برای تنوع. ببینید از نظر تکنیکای دست راست این از فکر می‌کنم بیشتر سازهای ایرانی راه چیز داره. تکنیک داره. ولی خب اونم یه ساز دیگه است دیگه. اون حال خودشو داره. برای ستارم خیلی ساز با حال خوبیه. از کنم ما مهمانی. این آخرین سوال اینه و باید 1 ساعت هم راه بریم. به هر حال در مورد خانه تنبور دیگه وقت نیست آخه. میخوای دو دقیقه هم از چجوری بگم؟ وقت هست اصلا شما میخواین پخش کنین از اون چیز؟ یعنی که بریم؟ خب بریم. و بعدنه خیلی ممنون.